به نام یگان آفریدگار نور و عشق، درود بر تو دوست و همراه عزیزم. آیا کسی که توی رابطه باهاش هستم و احساس میکنم اون شخص کارمیک من هست، بعد از جدایی از اون نفر بعدی که باهاش وارد رابطه میشم اون شخص جفت روحی یا همون شعله دوقلوی من هست؟ تا انتهای ویدیو با من باشید. خب دوست عزیزم، سوالی که ممکنه برای شما پیش بیاد وقتی که توی یک رابطه هستید که احساس میکنید اون شخص کارمیک شما هست، اولین توضیحی که لازم میدونم بگم اینه که شخص کارمیک چه کسیه؟ شخص کارمیک کسیه که وقتی وارد رابطه با شما میشه باعث آزار دیدن و اذیت شدن شما میشه. ممکنه هزار نوع بی احترامی به شما داشته باشه، ممکنه شما رو درک نکنه، نفهمه و خیلی از مسائلی که بین دو نفر توی رابطه به صورت نامطلوب پیش میاد ممکنه براتون با اون شخص پیش بیاد و شما در کنارش احساس آرامش و احساس امنیت نداشته باشید یا در کنار اون شخص حالتون خوب نباشه. خب این شخص به نوعی کارمیک شما هست. کارمیک یعنی شخصی که اومده انگار داره باعث کارماسوزی شما میشه. حالا میگید که اگر این شخص از رابطه با من بیرون بره، آیا شخص بعدی میتونه شعله دوقلوی من باشه؟ ببینید عزیزای دلم، همونطور که توی مباحث شعله های دوقلو میگیم، وقتی که انسان در مسیر عشق، آگاهی و بیداری قدم برمیداره، احتمالش خیلی زیاد هستش که در رابطه با شعله دوقلوی خودش قرار بگیره. اما این مشروط بر اینه که شما، کسی که توی رابطه باهاتون میاد، هم مسیر با شما باشه، هم فرکانس با شما باشه و اون شخص واقعا یک نوع درگیری از درون قلبتون براتون ایجاد کنه. همونطور که میدونید روابط بین شعله های دوقلو یک روابطی هست که هر کسی تجربه خاص خودش رو داره. اما چیزی که توی این روابط همیشه مشهود هست یک ارتباط قلبی فوق‌العاده عمیق. یعنی شما احساس میکنید که اون شخص خیلی براتون آشناست، خیلی میشناسیدش، یک حس فوق‌العاده خاص و عجیبی نسبت بهش دارید. اگر به روابط قبلیتون بخواید برگردید و رجوع کنید، حالا اگر اون روابط قبلیتون مثلا شخصی بوده کارمیکتون بوده باشه یا حتی کسی که همدم روحی شما بوده، اما این رابطه براتون یه جورایی متفاوته، یک احساس خاصی دارید، از درون یک نوع پیوند خاص رو دارید با اون شخص حس میکنید که از طریق نشانه ها و شرایط های خاصی که خودتون میدونید توی ویدیوهای قبلی گفتم در رابطه با نشانه های شعله دوقلو میفهمید که اون شخص شعله دوقلوی شماست. حالا یکی توی یک رابطه هست، طرفش کارمیکه، از اون رابطه میاد بیرون، بعد با یک نفر دیگه در ارتباط قرار میگیره. ما اصلا نمیتونیم بگیم اون شخصی که باهاش وارد رابطه شده شعله دوقلوشه. به اولین چیزی که باید رجوع کنیم اینه که آیا شما توی مسیر آگاهی، عشق، خودشناسی و بیداری رشد کافی رو داری؟ آیا انقدر ارتعاش‌های وجودت بالا رفته که احساس کنی اون رشد معنویت قدرتمنده و تو درگیر نباشی و آماده باشی برای عشق ورزیدن بدون قید و شرط؟ وقتی که شخصی از نظر معنوی رشد کنه، توی مسیر عشق و آگاهی قدم برداره، وقتی که شخصی تمرکزش و توجهش روی خودش باشه، به خاطر ارتعاش‌های مثبت وجودیش ناخودآگاه شعله دوقلوی خودش رو به سمت خودش جذب میکنه. اما اینو باید در نظر داشته باشید که هر کسی که وارد رابطه با شما میشه اون نمیتونه شعله دوقلوی شما باشه، مگر اینکه همون حس کشش درونی رو نسبت به اون شخص داشته باشید. و یک چیزی رو که لازم میدونم به شما بگم و تأکید کنم اینه که بعد از جدایی از هر شخصی سریع نباید وارد رابطه شید، چون
اون کشش درونی که شما دارید به هر شخصی نمیتونه برای شما این مشخصه باشه که طرف شعله دوقلوی شماست. نه، اون کششی که داری به خاطر خلأ درون خودته. به خاطر اینه که با تنهایی نمیتونی کنار بیای. به خاطر اینه که وابسته هستی، درگیر هستی، هر چقدر هم که طرف مقابلت کارمیک باشه، اما تو با اون رابطه داشتی. رابطه ها روابط جنسی میتونه باشه، روابط عاطفی میتونه باشه و این روابط خودتون میدونید انرژیش روی شما میمونه و باعث اتصال تارهای اتری شما میشه. حالا یه دفعه از رابطه خارج میشید، با شخصی مواجه میشید و حس میکنید که کشش عجیبی نسبت به اون شخص دارید. خیلی باید دقت داشته باشید که آیا اون شخص نشانه های شعله دوقلوی شما رو داره؟ آیا اون شخص نوع رفتارش یه جوری هست که احساس کنید انگار خودتون هستید؟ انگار این آدم درون خودتونه؟ انگار این آدم اومده که بیدارت کنه، باعث رشد بیشترت بشه و یا اینکه با خودت هم قدم بشه در مسیر بیداری؟ اگر این نشونه ها رو داشته باشه و مدام نشونه های شعله های دوقلو رو بگیرید، میتونیم بگیم اون شخص شعله دوقلوی شماست. اما اگر فقط از سر پر کردن اون خلأ نبودن شخص دیگه توی رابطه با شما بخواید احساس کنید که اون شخص ممکنه شعله دوقلوی شما باشه، ممکنه یک آسیب دیگه توی رابطتون ببینید و در اصل شخص دیگر رو وارد رابطه خودتون میکنید به خاطر خلاهای درونتون که هم اون شخص آسیب میبینه و هم خودتون. پس وقتی که شما توی موقعیت و شرایط جدایی قرار میگیرید، اولین چیزی که مهمه اینه که به خودتون بگید آیا من آماده هستم رابطه بعدیمو شروع کنم؟ آیا آماده هستم در ارتباط قرار بگیرم با شعله دوقلو؟ آیا آدمی هستم که حس وابستگی رو دیگه به هیچ کس نداشته باشم، حتی به شعله دوقلو؟ آیا شخصی هستم که فراتر از این چیزی که قبلا بودم، توی رابطه قبلیم بودم، رفته باشم، تغییر کرده باشم، از درون رشد کرده باشم؟ اینو باید مد نظرتون داشته باشید. مسئله بعدی که باید مد نظرتون داشته باشید اینه که به خودتون زمان بدید، فرصت بدید. وقتی که با یک نفر رو در رو میشید، زمان به خودتون بدید که فکر کنید، درست تصمیم بگیرید. همین که رابطه قبلیتون رو فراموش کنید و همین که آماده بشید برای این رابطه. چرا تاکید دارم که رابطه قبلی شما باید ازش بگذره؟ چون روحت درگیره، هر چقدر هم بد. چون هنوز یک سری آسیب‌های، ما میگیم روابط کارمیک، یک سری آسیب‌های اون رابطه توی وجود شما هنوز زخمش هست و اگر این زخم درمان نشه عفونت میکنه و بوی عفونتش توی رابطه بعدیت شنیده میشه. زخمی که درمان نشده با همون زخم وارد رابطه بعدی میشی و به خاطر آسیب‌های رابطه قبلیت حتی نگاهت به رابطه بعدیت متفاوت میشه و احساس میکنی این رابطه هم مثل اون میتونه باشه. پس اگر تاکید میکنم که زمان بدید به خودتون، به خاطر اینه که آماده باشید برای پذیرش شعله دوقلوتون و توی این فاصله شما میتونید رشد کنید. تمرکزتون رو بذارید روی رشد شخصیتون. تمرکزتون رو باید بذارید روی آگاه شدنتون، روی بیدار شدنتون، روی خودشناسیتون. ما هر چی که یاد بگیریم کمه. من رویا امروز میام یک سری اطلاعات با شما شیر میکنم و در اختیارتون قرار میدم. 2 روز دیگه، 3 روز دیگه احساس میکنم که یک سری چیزهای دیگه باید به اون اطلاعات هم اضافه کنم و باز با شما به اشتراک بذارم. هر چی که جلو میریم بیشتر میفهمیم که کمتر میدونیم. پس این زمان رو به خودتون بدید برای رشد و تعالیتون. رشد کنید و وقتی که رشد میکنی اون موقع است که تو دیگه یاد میگیری درگیر نباشی، یاد میگیری انتظار نکشی و تسلیم میشی. همه چیز رو میسپاری به زمانبندی الهی، اعتماد میکنی، میسپاری به خدا و اون موقع درخواست میدی به کائنات و جهان هستی
که تو با شعله دوقلوی خودت در ارتباط قرار بگیری. با شعله دوقلوی خودت رو در رو بشی، شعله دوقلو توی مسیرت بیاد، شعله دوقلوی خودت رو جذب کنی که حتما یک ویدیو در رابطه با نحوه جذب شعله دوقلو براتون آماده میکنم و باهاتون به اشتراک میذارم. اما وقتی که همه این مراحل رو طی کنید، همه این مراحل رو مد نظر داشته باشید، تسلیم باشید و به زمان بندی خدا اعتماد کنید، در نهایت چیزی رو که مد نظرتون قرار میدید بعد از ایمان و بعد از تسلیم شدن اینه که متوجهتون رو میذارید روی نشونه ها. شخصی میاد باهاتون وارد رابطه میشه، حالا میخواید مطمئن شید اون شخص شعله دوقلوی شما هست یا نه. اولین چیزی که خیلی خیلی بهش تاکید میکنم اینه که توی اون تایم خودسازیتون، خودشناسیتون، توجهتون رو خیلی بذارید روی متعادل کردن انرژی های زنانه الهی و مردانه الهیتون، چون این خیلی بهتون کمک میکنه برای اینکه بتونید خیلی قشنگتر و بهتر شعله دوقلوی خودتون رو جذب کنید. و ویدیوهایی که در رابطه با انرژی های زنانه و مردانه الهی با شما به اشتراک گذاشته میشه، حتما این ویدیوها رو ببینید. توی زمان خودسازیتون حتما از این ویدیوها استفاده کنید. و همین باعث میشه با توجه به رشد فکری که دارید، با توجه به کتاب‌هایی که دارید میخونید، با توجه به اینکه دارید تمرکزتون روی خودتون میذارید، با توجه به اینکه دارید توجهتون رو میذارید روی خلاق بودن خودتون توی زندگیتون، روی رشد کردن خودتون توی زندگیتون، روی قدم برداشتنتون برای رشد شخصی خودتون، اون موقع خیلی قشنگتر و بهتر متوجه تمام نشانه ها میشید. و وقتی که از نشانه های شعله های دوقلو هم مطمئن باشید، شخصی که وارد رابطه با شما میشه هم طبق اون ارتعاش هایی که خودتون دارید و اون از شما داره دریافت میکنه، هم طبق این مسئله که اگر شعله دوقلوی شما باشه، روحش با شما یکی هست، خود به خود یک سری تلپاتی های بینتون به وجود میاد. خود به خود یک سری احساسهای عمیقی بینتون به وجود میاد. یک نوع حس معنوی خاص نسبت به اون شخص دارید. یک نوع عشق بی قید و شرط نسبت به اون شخص دارید. عشقی که در عین رها کردن طرف مقابلتون با تمام وجود دوستش دارید. اونو همون جوری که هست میپذیریدش. و توی مسیر آگاهی و بیداریتون همقدم میشید باهاش. یک جایی اون اگر خلأ داشته باشه شما سعی میکنید کنارش اون خلأ رو پر کنید و یک جا اونم دقیقاً میاد یک سری کمک ها به شما میکنه برای رشد بیشترتون. نه اینکه شما دو نفر کامل نیستید، نه، هر کدوم از شعله های دوقلو کامل هستن، اما دست به دست هم که میدن نیروهای عشقشون باعث میشه که انرژیشون ساطع بشه، انرژیشون به جهان برسه، نور عشقشون به جهان برسه. و یکی از همون دلیل هایی که توی ویدیوهای قبلی گفتم دلیل جدایی شعله های دوقلو نیروهای تاریکی میتونن باشن، به خاطر همینه، چون میخوان جلوگیری کنن از اتحاد و وصال بین شعله های دوقلو. و کی نور بر تاریکی پیروز میشه؟ زمانی که وجود شما پر از نور بشه. اون موقع اون نور عشقی که درون شما هست، اون عدم وابستگی شما، اون رشد معنوی شما، اون عشق بی قید و شرط درون شما باعث میشه که اتحاد و وصال شما با شعله دوقلوتون پیش بیاد و رسالتتون رو با هم به پایان برسونید. پس در نهایت جنبندی که میکنم دوست عزیزم، بعد از جدایی خیلی از مسائل رو باید مد نظرتون داشته باشید. ما به قطع نمیتونیم بگیم کسی که بعد از جدایی از کارمیک وارد رابطه با شما میشه شعله دوقلوی شماست. باید همه این موارد رو مد نظرتون داشته باشید و توی مسیر عشق و آگاهی وقتی که تمام توجه و تمرکزتون روی خودتون باشه و تمام مواردی رو که ذکر کردم مد نظر داشته باشید، اگر کسی وارد رابطه باهاتون شد و همه اون موقعیت و شرایط رو داشت، اون میتونه شعله دوقلوی شما باشه. دوست خوب و همراه عزیزم، امیدوارم که قشنگترین ها و عالی ترین ها رو توی روابطت تجربه کنی و در نهایت بهت میگم خیلی دوست دارم. یا حق
خدا نگهدار.